Welcome to page tired.zero. سلام، در خدمت شما هستیم با ادامه مبحث اینفورمیشن گدرینگ. امروز میخوایم یکی از بهترین سایت ها در این حوزه رو معرفی کنیم، سایت شودان. این سایت نیز همانند وپالایزر ادونز داره و میتونید اون رو روی مرورگرد نصب کنید. به محض اینکه روی مرورگرد نصب کنید، هر سایتی رو که باز میکنید اطلاعاتی در خصوص آی پی، مکان و هاست‌هاش و پورت های بازی که روی اون وب سرویس هست و فعال رو به شما میده. سایت شودان همانند گوگل پارامترها و فیلترهای مخصوص به خودش رو برای جستجو داره و ما میتونیم از اون پارامترها استفاده کنیم و جستجوی خودمون رو محدود به یک منطقه یا یک دیوایس یا یک پورت کنیم. یکی از مزیت‌های خیلی مهم شودان نسبت به پورت نویسی گوگل پیدا کردن پورت هاست. یعنی ما از طریق شودان میتونیم پورت های باز بر روی یک سری دیوایس و یک سری آی پی ها رو جستجو کنیم و بر اساس پورت نیز این کار رو انجام بدیم. فرض کنیم میخواهیم مجموعه آی پی های یک سازمان رو بررسی کنیم. ابتدا این سوال پیش میاد که ما چطوری میتونیم آی پی یک سازمان رو به دست بیاریم. اگه فراموش نکرده باشید ما با ابزارهای whois میتونستیم اطلاعاتی در خصوص تولید یک وبسایت رو بررسی کنیم. در اون قسمت ما گزینه‌ای داشتیم به اسم ASN، یعنی ASN نامبرهای یک وبسایت به ما آی پی هایی که اون وب سرور داره ازشون پشتیبانی میکنن به ما ارائه میده. کافیه این ASN نامبرها رو بر روی سایت های مختلفی میلیون سایت BGP که با وارد کردن ASN نامبرها مجموعه آی پی های موجود برای اون وب سرور رو ما ارائه میده و میتونیم اگر اون وبسایت آی پی که مخصوص به خودش رو خریداری کرده و جدا از اینترنت داشته باشه بر روی ASN نامبرش میتونیم مجموعه آی پی دیگه اون سازمان رو به دست بیاریم و از این طریق بتونیم با پارامتر جستجو بر روی فیلتر بر روی آی پی رنج آی پی در شودان وب سرویس های دیگه اون سازمان رو پیدا کنیم و آسیب پذیری ها و پورت های باز و اطلاعات اندرگرامی خاص خودمون نسبت بهشون به دست بیاریم. البته شودان برخی از آسیب پذیری ها رو ارائه میده با اسکانی که برای یک وبسایت انجام میده. قطعی نیست ولی تا حدی میتونه به ما یک دیدگاه بده. از شودان میتوان برای پیدا کردن مجموعی از دیوایس هایی که پورت خاصی دارن استفاده کرد. به طور مثال پیدا کردن سرورها، به طور مثال پیدا کردن سیستم هایی که پورت شیرینگشون بازه، SMB شون بازه یا RDP شون بازه یا کلا دنبال دیوایس های وایرلسی گشت، مودم ها یا دیوایس های رادیویی گشت. در کل
Nothing will Audio save Jungle.